رفتن گریه نکنی خانم. رفتن خانم، رفتن دیگه، گریه نکنین. نه ترسین، من اینجام. آخه شما صبح به این حاله تو اینجا چی کار میکنی؟ اینجا چی کار میکنی؟ من از خونه بیرون انداخت. از خونه بیرون انداختن چی؟ زنمو. چرا؟ دیشب بعد از اینکه با من بیا. گفتم بیا. چی شده؟ من میخوام برم. کجا؟ نمیدونم، ولی از اینجا میخوام برم، وگرنه بی سر صدا همینجا وایسا. حاله تو هیچ جا نمیری، فهمیدی؟ ها؟ کسی گوشی منو ندیده؟ نمیدونم کجاست، از صبح دارم دنبالش میگردم. حتما با خودش برده، چون همه مدرک‌ها توی اون بود. چی شده مامان بزرگ؟ چی شده؟ چرا گریه میکنی؟ پسرم نمیدونم حاله کجاست. اینا همشو میگن که حاله فرار کرده، اما من میدونم پسرم اون دختری نیست که فرار کنه. اون دختری نیست که بخواد خونش رو ترک کنه بره. نه. دختری نبود که فرار کنه عمه، اما وقتی از 4 طرف بهش فشار بیاد پس چاره‌ای به جز فرار نداره دیگه. خیلی وقت گذشته، نصف روز شده، حتما از اینجا دور شده. ببین پسرم، تا وقت نماز صبح پیش من بود. بگرد حتما خیلی دور نرفته. برو اونو بیار خونه. میاری مگه نه؟ دیگه پیداش نمی کنی عمه جان. برو عزیزم، زود باش برو. آوردمش مامان بزرگ، آوردمش، نگران نباش. آره حمزه کجاست پسرم؟ آره بیا داخل، بیا داخل. حاله عزیز دلم. کجا رفته بودی عزیزم؟ کجا رفته بودی؟ از کجا پیداش کردی؟ همین نزدیک خونه. صدای چند تا سگا شنیدم. ویژگی سگام اینه که دشمن جون آدمی زدن. اگه اون سگا بهش حمله میکردن نمیدونم چی میشد. چرا با کنایه حرف میزنی؟ واضح حرفتو بگو. با رضایت خودش رفته بود، نیازی نبود دوباره به این خونه برش گردونی. میذاشی همونجا دفنش کنن. ناموس خونه رو داخل خونه هم میشه دفنش کرد. شما اینو از خونه بیرون انداختین مامان. جذابترین سریال های پاکستانی را در تلویزیون DDTV مشاهده کنید.